Turn on subtitle so you don't miss a word. یه چیزی که تازه فهمیدم اینه که ما آدما موجودات عجیبی هستیم. چون دقیقاً همون چیزی که نمیتونیم داشته باشیم و بیشتر بهش جذب میشیم، بیشتر میخواییمش. آدم که به ما بی‌توجهی میکنه، با ما سرده، اصلا نادیدمون میگیره، جذاب داره. یا همونطور رابطه‌ای که سخته، رابطه‌ای رفتی که با اون آدمی که دوستش داری خواستنی تره. یا همینطور به آرزوهاتون، هدفاتون هر چقدر دور از دسترس باشه وسوسه کننده تره. اما پیش خودتون میگین چرا مغز ما داره این کارو میکنه؟ و جالب‌تر از اون، کی داره از نقطه ضعف ما استفاده میکنه؟ بذار یه سوال ازتون بپرسم. تا حالا شده وقتی که چیزی رو از دست بدی بخوای، یا وقتی کسی باهات سرد میشه برات مهم بشه؟ این اصلا تصادفی نیست. این برنامه ریزی ذهنتونه. مغز انسان طوری طراحی شده که چیزای ساده رو نادیده میگیره، اصلا ازش خوشش نمیاد. اما وقتی یه چیزی سخت به دست بیاد یه دفعه ارزشش میره بالا. و همون جایی که مغز فکر میکنه اگر به دستش بیارم خواست، حالا هم این میتونه فرد باشه، شخصی باشه، یا حالا هدفش باشه، فرق نمیکنه. و میدونین جالب‌تر از همینه چیه؟ خودتو عاشق اون شخص نیستی، عاشق اون چیز نیستی، تو عاشق اون حس رسیدن بهشی. به خاطر همینه مغز دنبال پاداشه، نه حقیقتی که داری توش زندگی میکنی. حالا هر چقدر مسیری سخت‌تر و ناهموار باشه پاداشش هم بزرگتره. برای همینه چیزای ساده جذاب نیستن. هرچی کمتر باشه با ارزش‌تره. یادتونه چند ماه پیش عروسک لبوبو معروف شد؟ چون هرچی ازش کمتر بود با ارزشش میاد بالاتر، گرونتر میشد. حالا اینم برای آدما صدق میکنه. وقتی اینکه همیشه تو دسترس همیشه هست، سر میگه آدم معمولی ساده، هر چی بگیم انجام میده، همیشه هم میاد. اما حالا وقتی همون شخص یه دفعه دور میشه، اصلا به شما دیگه اهمیت نمیده، یه دفعه میبینیم آدم به خودش میاد، میبینه که نکنه از دستش بدم، نکنه ترکم کنه. و دقیقا تو همینجا گیر میافتی. و این ترس از دست دادنه. اگر شما قبلا چیزی رو نمیخواستی، بعد از اون اتفاق بیشتر میخواییش، چون برات جذاب‌تره. به همین راحتی. بعضیا این بازی رو خیلی خوب بلدن. اینکه یه دفعه ازت دور میشن، نادیدست میگیرن، اصلا یه جور میرن که انگار نبودن. حالا میدونین عجیب غریب بودن ماجرا چیه؟ اینه که نه اینکه شما رو نخوان دوستت ندارن، نه، چون میدونن وقتی که چیزی تو دسترس باشه نتونی بهش برسی، خواستنی تره، جذاب تره. میدونن شما اونطوری دوستش داری. و همینطور که بازم این بازیه. بعضی ناخودآگاه برنده و میدون میشن، بعضی هم که بدون اینکه بفهمن این بازیه بازنده میشن. وقتی چیزی کامل نیست، ذهن شما شروع میکنه به کامل کردنش. خیال میکنه به رویا پردازی، خیال، یعنی به ساختن یه نسخه بهتر از خودش. حالا میدونین عجیب غریب بودن ماجرا چیه؟ شما عاشق اون توهم شدین، نه واقعیت که اون شخص هست. شما تو ذهنتون رفتاراش، کرداراش، اصلا صحبت کردنش، همون فیوریتی که تو ذهنتون هست تطبیق میدین، نه اون واقعیتی که چه شکلی رفتارش و کردارشه. دقیقا تو چیزی رو میبینی که اصلا وجود نداره و همین باعث میشه از بس که خیال پردازی میکنی گرفتاری نصفش. گاهی ما به نرسیدن معتاد میشیم، چون هر بار که به اون چیزی که میخوایم نزدیکتر میشیم دیدین یه حس عجیب غریبی حس میکنیم و مغزت میگه خب این بار نشد، شاید دفعه بعدی بشه. میدونی این شبیه چیه؟ دقیقاً مصداق بارش شرط بندیه.
شما اول یه دفعه شرط بندی میکنین، میگین که خب این بار رو نشد، شاید دفعه بعدی بشه امتحان کن. حالا انقدر این کار رو انجام میدن، انقدر انجام میدن که دیگه همه چیشون از دست رفته، فقط لباس تنشونه. این همون چرخه که تموم نمیشه، ولی همیشه نزدیکتر از یه قدم میشی اما کامل به دستش نمیاری و این بیشتر تو رو گرفتاری حس میکنه. بذار یه سوال ازت بپرسم. اگر همون چیزی که الان دنبالشی فردا 2 دستی به تقدیم کنن، همقدر میخوایش؟ حالا یه خونه باشه، یا ماشین باشه، یا یک شخصی باشه. اما سوال من اینه، تو بازم همونقدر میخوای؟ یا نه؟ برای جذابیتی نداره؟ یا شاید جذابیتش به خاطر دور بودنشه؟ خیلی وقتا ما فکر میکنیم یه چیزی واقعا با ارزشه، اما نه، این فکر پوچو بریزیم بیرون. اینطور نیست. ارزش اون چیزو ذهن ما ساخته، نه واقعیتی که داریم توی زندگی میکنیم. چون تو عاشق اون چیز، اون شخص نیستی، تو عاشق اون حسی هستی که فکر میکنی بهت میده. اما یه دفعه بهش برسی، یه دفعه 2 دستی بهت تقدیم کنن، ارزشش به طور روشن میرزه پایین. بعد پیش خودم میگیم من این تصور رو داشتم، اینقدر برام ارزشمند بود. چون دیگه اون حس وجود نداره. به همین راحتی ارزش باورتون از بین میره و همینطور یک آسیبی هم شما میبینین، آسیب روانی. به خاطر همینه ذهن ما ارزش یک چیزی رو الکی میبره بالا. تو چیزی رو نمیخوای که چون ارزشمنده به دست بیاری، نه، تو چیزی رو میخوای که سخت به دست بیاد و این خیلی خطرناکه. شاید شما کل زندگیتون رو صرف چیزی کنین که اصلا مال تو نبوده و شاید بزرگترین اشتباه ما اینه که برای چیزی بجنگیم که شاید اصلا مال تو نبوده، مال تو نمیشه. پس حواست باشه دفعه بعد دیدی چیزی بیش ازت خواستنی و میخوایش، از خودت بپرس که من عاشق اون شخصم، عاشق اون چیزی که میخوام بهش برسم؟ نه، عاشق اون حسیم که میخوام بهش برسم، نه خود اون چیز. چون بعضی وقتا بزرگترین فریبی که ذهن ما میخوره از خودی نیست، از خودمونه، از ذهنمونه. و اگر اینو متوجه بشی میتونی سریع بیای بیرون از اون چرخه که زندگیت هم تلف نمیشه. پس از این به بعد مراقب چیزایی که میخوای باش، حواست باشه به خودت آسیب نزنی. که خدا گرفته این موضوع شدم چند بار که بعد دیدم نمیارزه، واقعا نمیارزه انقدر تلاش کنی بهش نرسی یا اصلا بهش برسی اون چیزی که میخوای نباشه. و به خاطر همین میگن که به این موضوع گرفتار نشین و به خاطر همین اصلا نمیخوام ویدیو بعدی رو از دست بدین، چون ویدیو مطابق چیزی که میخوایه. پس تا بلاک یادتون نره تا ویدیوی بعد همیشه مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.